سلام بچه‌ها، من فرشتم و خیلی خوش اومدید به این ویدیو. امروز میخوام بهترین کارت همستر رو بهتون معرفی کنم که با ارتقا دادن این کارت ها بتونید خیلی راحت پرافیتتون رو افزایش بدید. همچنین میخوام یه سری نکات خیلی مهم رو هم بهتون بگم، پس حتما تا انتهای ویدیو همراه من باشید و با لایک و کامنتاتون هم بهم انرژی بدید. دمتون گرم. خب بچه‌ها، این چند وقته همستر تقریبا هر روز یه کارت جدید اضافه کرده. و این کارتایی هم که اضافه میکنه اکثرشون کارتای خوبی هن. مثلا توی بخش اول کارتایی که اضافه کرده این 3 تا کارتن که تقریبا میشه گفت هر 3 تاشون خوبن و همونطور که قبلا هم بهتون گفته بودم کارتایی که زمان دارن اکثرشون کارتای خوبی هن و به خاطر همین تایم دارن. ولی این نکته رو هم یادتون نره که هیچ وقت کارتی رو از یه حدی بیشتر لولش رو ارتقا ندید و به اندازه‌ای باشه که ارزش داشته باشه خریدش. بعد اگه یه کارتی رو لولش رو بیش از حد ارتقا بدید، وقتی که برای مثلا کامبوی روزانه میخواد اون کارت رو بخرید تا 5 میلیونتون بگیرید، دیگه خرید اون کارت ارزش نداره. پس از یه حدی بیشتر ارتقا ندید، ببینید که براتون ارزش داره یا نه. خب توی بخش دوم کارتی که اضافه شده فقط همین کارته که خب من تا لول 8 ارتقا شدم، بد نیست. میریم سراغ بخش بعدی. توی بخش لایسنس ها چند تا لایسنس جدید اضافه شد که برای اینکه این کارتا براتون باز بشه نیاز بود که یک نفر جدید رو به همستر دعوت کنید. پس اگه شما یک نفر رو اضافه می‌کردید همه این کارتا براتون باز می‌شد و نیازی نبود که برای هر کدومشون یک نفر رو اضافه کنید. که اگه این مشکل رو هم دارید که نمیتونید کسی رو به این ربات دعوت کنید، که توی 2 تا ویدیو چند تا راه حل بهتون گفتم که بتونید این مشکل رو رفع کنید. لایسنس ها به شدت پرافیت بالایی میدن، پس حتما این کارت ها رو آب کنید. و اما یه بخش جدیدی که دیروز اضافه شد، بخش وب تیری، که این اولین کارتشه که کارت خوبیه، حتما ارتقاش بدید. و دیروز هم این کارت جزء کارت‌های 5 میلیونی بود و یه سریاتون میگفتید که این کارت براتون باز نیست و نمیتونید ارتقاش بدید. بچه‌ها، از اونجایی که این کارت برای من از اول باز بود، من نمیدونم که چه کارت رو باید ارتقا بدید تا این کارت براتون باز بشه. هر کارتی که براتون غیر فعاله، زیرش براتون نوشته که باید چه کارتی رو ارتقا بدید تا این کارت براتون باز بشه. و از اونجایی که این کارت خب از اول برای من باز بوده، من نمیدونم که چه کارت رو باید ارتقا بدید. اگه نمیتونید اون کارت رو پیدا کنید، حتما اون کارت مورد نظر که زیر این کارت نوشته شده رو برام بنویسید تا راهنماییتون کنم و بگم که این کارت توی کدوم بخشه تا بتونید ارتقاش بدید و این کارتتون باز بشه. خب بریم سراغ بخش اسپیشیال. توی بخش اسپیشیال این چند روزه خیلی کارت‌های خوبی اضافه شده. بهترین کارت‌ها این کارت‌هایی که تایم دارن. این کارت‌ها همشون یه تایم بهتون میدن و توی اون تایم مشخص شما میتونید این کارت‌ها رو لولش رو افزایش بدید و بعد از اون دیگه نمیتونید لولش رو افزایش بدید. اگه روش بزنید میگه که شما این کارت رو خریداری کردید و خب دیگه نمیتونید لولش رو افزایش بدید. پس حتما حواستون باشه این دست کارت هایی که به این صورتن و یه تایمی رو دارن تا اونجا که میتونید لولش رو افزایش بدید، که دیگه بعد از گذشت اون تایم دیگه فقط اون کارت رو شما خریداری کردید و نمیتونید دیگه لولش رو افزایش بدید. یه نمونه جدید که از این کارت هم اضافه شده این کارته که این کارت تا 23 ساعت دیگه انقضا داره. یعنی تا 23 ساعت دیگه من میتونم هر چند بار که خواستم لول این کارت رو افزایش بدم. پس حتما حواستون به این کارت ها باشه و تا میتونید لولش رو افزایش بدید. و همونطور که قبلا هم بهتون گفتم سعی کنید که هیچ کارتی توی بخش نیو کارتتون نمونه و همه کارت ها رو بخرید. خب بجز این کارت های تایم دار یه سری کارت های خیلی خوب دیگه هم اضافه شده، مثلا مثل این کارت. پس این کارت ها رو هم اصلا از دست ندید و لولشون رو هر چقدر که میتونید افزایش بدید. بقیه کارت هایی رو هم که چند روز پیش اضافه شده اونها رو هم من سعی کردم که لولشون رو حداقل تا 10 افزایش بدم که بتونم پرافیت بهتری بگیرم. خب بریم سراغ نکاتی که میخواستم بهتون بگم. اولین نکته سر این کارته که گفتیم احتمالاً این کارت داره تایم پایان همستر و لیست شدنش رو بهمون میگه، تا اینکه یه کارت جدید اضافه شد و این کارت که داره میگه 146 ساعت دیگه این کارت اعتبار داره.
که اگه ما بیایم 146 رو تقسیم بر 24 ساعت بکنیم تقریبا میشه 6 روز دیگه، که خب 6 روز دیگه تقریبا میشه 25 یا 26 تیر ماه که میشه 16مین روز از این ماه میلادی. و تقریبا میتونیم بگیم که شاید این تایم زمان لیست شدن همستره، ولی همونطور که توی این ویدیو بهتون توضیح دادم همستر تا آخر این ماه میلادی فرصت داره، یعنی میشه تا روز 10 مرداد. پس میتونیم بگیم که زمان لیست شدن همستر یه روزی بین 25 یا 26 تیر تا 10 یا 11 مرداده. پس اگر که میخواید پرافیتتون رو افزایش بدید حتما بیایید سراغ کارت‌های جدید، چون که دیگه کارت‌های قدیمی پرافیت خیلی خوبی نمیدن، ولی این کارت‌های جدید به شدت پرافیت خوبی دارن، مخصوصا کارت‌هایی که هر روز اضافه میکنه، کارت‌های تایم دار. اگه حواستون باشه و بیایید توی اون تایمی که براتون در نظر گرفته اون کارتتون رو لولش رو بیشتر افزایش بدید، خیلی میتونید پرافیت خوب به دست بیارید. پس اگه دنبال افزایش پرافیت هستید کارت‌های جدید اصلا از دست ندید. و نکته دوم این که همونطور که توی ویدیوهای قبلی بهتون گفتم یه تعادلی بین تعداد باقی مونده سکه و پرافیتتون داشته باشید و همه سکه‌هاتون رو نیاد خرج افزایش پرافیت بکنید. درسته که خودشون همش میگن که پرافیت خیلی مهمتر از تعداد باقی مونده سکه است، ولی پس چرا همستر اومد این چند روزه یه لول جدید اضافه کرد؟ توی این لول توی کل دنیا فقط تونستن 6 نفر به این لول دست پیدا کنن. و اگه دقت کرده باشید نفر ششم فقط 41,000 پرافیت داره و به شدت پرافیت پایینی داره. پس همونطور که بهتون گفتم یه تعادلی بین تعداد سکه و پرافیتتون داشته باشید، چون واقعا ما نمیدونیم که همستر داره راست میگه که پرافیت مهمتره یا اینکه یه جورایی ما رو سر کار گذاشته. هیچ کسی خبر نداره که آخرش چی میشه، آخر پرافیت مهمه یا تعداد سکه. پس عقلانی ترین کار اینه که یه تعادلی ما بین این دوتا نگه داریم که اگر که در آخر دیدیم مثلا پرافیت مهمتره ضرر نکنیم، پرافیتمون در یه حد خوبی باشه، و اگر که دیدیم سکه مهمتره سکه هامون هم تا یه اندازه‌ای باشه که ضرر نکنیم. و به نظر من سعی کنید دیگه سکه هاتون از 100 میلیون کمتر نباشه و حداقل تا 100 میلیون سکه هاتون رو برسونید. منم که هر روز توی کانال آپارات کد مرز و کامبوی روزانه رو براتون میذارم که در روز بتونید خیلی راحت 6 میلیون سکه بگیرید. پس حتما زنگوله کانال فعال کنید که محض انتشار ویدیو جدید ازش باخبر بشید. و نکته آخرم این که اگر که قصد افزایش پرافیت دارید و میخواید سکه هاتون رو خرج افزایش پرافیت بکنید حتما زودتر این کار رو انجام بدید، چرا که احتمالا همستر به زودی لیست میشه و تایم زیادی نمونده. و اگر که بذارید توی روزهای آخر پرافیتتون رو افزایش بدید، اون مقدار سکه‌ای که برای خرید کارت ها صرف کردید دیگه بهتون بر نمیگرده. ولی اگر که زودتر پرافیتتون رو افزایش بدید، اون مقدار سکه‌ای که برای خرید کارت ها از دست دادید توی روزهای آخر بهتون برمیگرده و یه جوری هم پرافیتتون بالاتر رفته و هم سکه هاتون افزایش پیدا کرده. اگر هم سوال داشتید حتما توی کامنت ها برام بنویسید تا راهنماییتون کنم. لایک و دنبال کردن یادتون نره. ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا